استخف يمين بليال كنهك لا يكاد يبين تجفى وتعبد والضغائن تغتلي والدهر يقسو تارة ويلين وتظل أنت كما عهدتك نغمة للآن لم يرقى لها تلحين لك بالنفوس إمامة فيهون لو عصفت بك الشورى أو التعيين لك بالنفوس إمامة فيهون لو عصفت بك الشورى أو التعيين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأفضل المرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم مصطفى محمد صلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. در درس قبلی در رابطه با راه‌های اثبات نبوت مدعی پیغمبری نکاتی به محضر عزیزان مطرح شد. عرض شد که علمای کلام اسلامی 3 راه را در این عرصه پیشنهاد کردند که عبارت است از خبر دادن پیغمبر قبلی، آوردن اعجاز و جمع قرائن و توجه به زندگی مدعی نبوت. در درس قبلی هر 3 این راه را اجمالاً بررسی کردیم. در خصوص اعجاز، ارکان اعجاز، خصوصیات معجزه و اشکالات احتمالی که در قلمرو اعجاز مطرح شده است نکاتی مطرح شد. در این درس در رابطه با پیامبری پیغمبر اسلام صلی الله علیه و آله و سلم با هم بحث میکنیم. هدف این درس این نکته هست که ببینیم از چه راه‌هایی میتوان پیغمبری پیغمبر اسلام را به اثبات رساند. به عنوان مقدمه این نکته را باید عرض کرد که در سال 570 میلادی کودک در مکه مکرمه متولد می شود که بعداً منشأ بزرگترین تحول تاریخ بشری شد. این بزرگوار 13 سال تمام در محیط مکه مردم مکه و دیگران را دعوت به اسلام داد و سپس وارد شهر مدینه می شود و مدینه را به عنوان مرکز دعوت خویش انتخاب کرد. در هر صورت نگاه گذرا به زندگی پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و مجاهدات مشفقانه اون بزرگوار، صبر و استقامتش در راه هدف، مجموعه نکات زندگی آن حضرت انصافاً بسیار شگفت‌انگیز و روح‌افزا و آموزنده اند. اما اینکه از چه راهی میتوان پیغمبری اون بزرگوار را به اثبات رسان، به نظر میرسد که هر 3 راه قابل تطبیق در زندگی پیغمبر اکرم باشد. اولین راه که به نظر ما آسانترین و متقنترین و بهترین راه برای اثبات نبوت پیغمبری حضرت پیغمبر خاتم هست، عبارت است از جمع قرائن. جمع قرائن به این معنا هست که اگر ما مجموعه فراز و نشیب و تمام ابعاد و زوایای زندگی پیغمبر اکرم را در نظر بگیریم، شک و شبهه برای انسان باقی نمیماند که اون بزرگوار سفیر واقعی خداوند بود
و براستی از طرف خدا مأموریت داشت که انسانها و جوامع انسانی را هدایت نماید. اولین قرینه‌ای که اینجا مطرح می شود درس نخواندگی اون حضرت هست. با توجه به اینکه پیغمبر خاتم درس نخوانده هست، ولی حقایق و آموزه های را در عرصه توحید و مبدأ شناسی و در عرصه انسان شناسی و در عرصه قوانین اجتماعی و در عرصه سعادت انسان مطرح کرد که بسیار از این حقایق اوج اندیشه انسانی است. بشر با تمام پیشرفت، با تمام زحماتی که کشیده است و هزاران سال تجربه را در اختیار دارد، امروزه تازه به بعض حقایقی که اون بزرگوار مطرح کرده است خصوصا در عرصه توحید پی میبرد. آیا یک نفر انسانی درس نخوانده و مکتب ندیده می تواند چنین حقایق را از پیش خودش بیاورد؟ دومین نکته ای که اینجا مطرح هست کتاب پیغمبر خداست، کتابی که اون بزرگوار آورد. این کتاب در تاریخ بشری مثل مانند ندارد. سومین قرینه ای که باز جای مطرح هست عبارت هست از میزان تأثیر در محیط. شما اگر بررسی بکنید میبینید که پیغمبر اکرم وقتی مستقر در مدینه می شود بسیار سریع توانست جزیره العرب را تسخیر کند، پیام خود را در جزیره العرب حاکم کند و حتی فراتر از جزیره العرب را تحت تأثیر قرار بدهد. انسانی که مؤید من عند الله نباشد، پیام او منطبق با فطریات بشر نباشد، عادتا نمیتواند قلمرو نفوذ و حوزه گسترش او این مقدار گسترده و وسیع باشد. چهارمین خصوصیت در زندگی پیغمبر اکرم ایمان به هدف هست. اون بزرگوار براستی اسوه در این عرصه بود. هر قدر فشار آمد، انواع مشکلات روحی و انواع اذیت و آزار را در این عرصه متحمل شد، ولی کوچکترین عقب نشینی و کوچکترین تزلزلی در زندگی او مشاهده نشد. پنجمین نکته‌ای که بسیار مهم است دست نیازیدن به وسایل نادرست برای رسیدن به هدف هست. قدرتمندان و اصحاب قدرت برای مهار رقیب و برای توسعه قدرت خود از هر ابزار استفاده میکنند. ولی وقتی تاریخ پیغمبر اکرم را بشکافیم میبینیم که اخلاق و انسانیت در تمام عرصه های زندگی او حاکم هست. جنگ او بر مدار اخلاق هست، صلح او بر مدار اخلاق هست، رفتار اقتصادی، خانوادگی، فردی او در حوزه اخلاق میچرخد. انسانی که قدرت طلب نباشد هیچ وقت این مقدار منضبط و پایبند به ارزش‌های انسانی نخواهد بود. ششمین نکته‌ای که باز قابل طرح است سرعت تأثیر و دوام اثر سخنان و آموزه‌های پیغمبر اکرم هست. آموزه‌های که بزرگوار آورد 1400 سال هست که انسان‌ها را تحت تأثیر دارد و در اون زمان هم بسیار از عقلا و بسیار از انسان‌های بزرگ و آزاده را تحت تأثیر خود قرار داد. هفتمین نکته که این بسیار مهم هست انسان‌ها با دوستان خود شناخته می‌شوند، با همحزبان خود شناخته می‌شوند. وقتی کسانی که به پیغمبر ایمان آوردن یاران او را بشکافیم، زندگی یاران او را بررسی کنیم، کسانی که با او بعداً هم هدف شدن مورد بررسی قرار بگیرن، میبینیم که نوعاً انسان‌های پاک بی ضرر و انسان‌های والای بوده اند. هشتمین نکته در زندگی پیغمبر اکرم سوابق درخشان زندگی اون بزرگوار هست. پیغمبر اکرم 40 سال در شهر مکه زندگی کرد. معمولاً در شهر کوچک مثل مکه
که انسان تحت نظر محیط، همسایه ها و اطرافیان خود هست، اگر ضعف آشکاری داشته باشد معمولاً برملا می شود. در تاریخ دیده نشده است که کسی ضعف را برای اون بزرگوار نقل کند. برعکس مردم مکه متفق بودند و به اتفاق لقب افتخارآمیز امین را برای اون بزرگوار انتخاب کرده بودند. خود مردم مکه امانتهای خود را به او می سپردند. به خیرخواهی، نوع دوستی و اخلاق اون بزرگوار همه مردم مکه معترف بودند. نهمین نکته‌ای که اینجا میتوان به عنوان قرینه صدق نبوت آورد، حسن خلق و شکیبایی اون بزرگوار هست. صبر پیغمبر اکرم، متانت و حلم پیغمبر اکرم و گذشت و جوانمردی اون حضرت از مخالفان، عفو و مثال زدنی اون حضرت، اینها همگی قرینه های صدق او هستند. هر انسان متتبع و منصف وقت زندگی اون بزرگوار را عمیقاً بررسی کند، در زوایای زندگی او، در تک تک صفحات کتاب زندگی او، گوشه های از بزرگواری، نمونه های از گذشت، نمونه های از فضائل و اخلاق انسانی را می بیند. وقتی انسان با هم شخصیت مواجه می شود، وقتی او را بررسی می کند، خودش یقین می کند که روحی به این بزرگی، شخصیت با این عمق و انسان با این برجستگی هیچ وقت نمی تواند اهل دروغ باشد. شما بیننده عزیز به راحتی و با کمال اطمینان خاطر می توانید زندگی پیغمبر اکرم را مطالعه کنید. خوشبختانه تمام ابعاد زندگی اون بزرگوار کم و بیش در دسترس بشر امروز هست. انسان ها می توانند رفتار اون بزرگوار را در اجتماع به عنوان فرمانده لشکر، به عنوان سیاستمدار، به عنوان مدیر جامعه، به عنوان قاضی، به عنوان معلم، به عنوان امام جمعه، هر چه را شما در نظر بگیرید، در عرصه های مختلف این بزرگوار امتحان پس داد. و وقتی انسان زندگی پیغمبر اکرم را بشکافت، می بیند که این انسان ماورایی هست، روح بزرگ دارد، هرگز دروغ در شأن او نیست. براستی که او مبعوث خدا بود، براستی که خدای سبحان او را برگزیده بود تا بشریت اون روز و بشریت امروز را به سمت کمال و به سمت خدای سبحان رهنمون باشد. این راه به باور ما بهترین راه است، هم راه ساده هست و هم راه متقن هست. البته انسان ها به درخور حالشون، اون ذهنی که دچار شبهه و اشکال شده است، یک سلسله اشکالاتی در ذهن خود دارد، او باید مطالعه بیشتر بکند، باید زحمت بیشتر بکشد. ولی انسان های سالم، فطرت های دست نخورده، به نظرم اگر یکی از این قرائن را دقیقاً بررسی بکند، به راحتی به صداقت پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ایمان می آورد و هیچ گونه شک و شبهه برای او در صداقت اون بزرگوار باقی نمی ماند. دومین راهی که اینجا قابل مطالعه هست در زندگی پیغمبر اکرم، معرفی پیامبران پیشین هست. به نظر می رسد که این راه هم تا حدود قابل دفاع هست. می توان با استفاده از منابع تاریخی و با استفاده از تورات و انجیل و با استفاده از قرآن کریم به این نتیجه رسید که عیسی مسیح سلام الله علیه به آمدن پیغمبر اکرم بشارت داده است. خصوصا اگر با روی کرد قرآنی به این بحث نگاه کنیم، بازم انسان کاملا مطمئن می شود که این مسئله یک واقعیت بوده است. ما می بینیم که
جمعی از دانشمندان یهود و نصارا تحت تأثیر همین خبرها به پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ایمان آوردند. قرآن کریم می‌فرماید و اذا سمعوا ما انزل الی الرسول ترى اعینهم تفیض من الدمع مما عرفوا من الحق یقولون ربنا آمنا فاکتبنا مع الشاهدین. سوره مبارکه مائده آیه 83 این آیه را دارند که جمع از اهل کتاب وقتی آیات قرآن کریم را میشنوند از شدت شوق میگریند، ایمان میآورند. البته بودن کسان از اهل کتاب که ایمان نیاوردند، ولی بالاخره همین که تعدادی ولو اندکی مطمئن شدن در اثر این خبرها، گویای این است که خبرهایی بوده است در تورات و انجیل نسبت به آمدن پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم. خوشبختانه حتی در تورات و انجیل فعلی که به باور ما مسلمانان دچار تحریف شده است، یک سلسله نشانه ها و علائم این حقیقت باقی مانده است. بر همین اساس است که می‌بینیم جمعی از نخبگان و متفکرین اهل کتاب در اثر مطالعه در همین تورات و انجیل فعلی مسلمان شده اند. به عنوان نمونه میرزا محمد رضا که از دانشمندان بزرگ علمای یهود بود و کتاب هم نوشته است به عنوان اقامت الشهود فی رد الیهود، یا حاج بابای قزوینی یزدی که بازم یهودی الاصل بوده است و کتاب نوشته است محضر الشهود فی رد الیهود. از این که بگذریم، پروفسور عبدالاحد داوود که خودش از اسقف‌های مسیحی بوده است و کتاب نوشته است، کتابش معروف هست به عنوان محمد در تورات و انجیل. کسانی که اهل اطلاع باشند بیشتر از این را قطعا می توانند پیدا کنند. در هر صورت اینها مشت نمونه خروار بود. میخواستم این نکته را عرض بکنم که با دقت در تورات و انجیل فعلی و با استفاده از منابع تاریخی و با رویکرد قرآنی به راحتی میتوان مطمئن شد که انبیاء پیشین خصوصا حضرت عیسی علیه السلام آمدن پیغمبر ما را مطرح کرده بود و به انسانهای اون زمان ابلاغ کرده بود که چنین پیغمبر خواهد آمد. اصلا در قرآن کریم آیاتی داریم از قول حضرت عیسی که به صراحت اسم پیغمبر اکرم را میبرد. لذا در حوزه قرآن اگر بخواهیم این بحث را دنبال بکنیم هیچ گونه شک و شبهه‌ای در آن مطرح نیست. در هر صورت این دومین راهی است که میتوان از این راه به نبوت پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم مطمئن شد. خصوصا این نکته را باید در نظر گرفت با توجه به این ادعایی که قرآن داشت، اون هم در محیط اون روزی که در مدینه اهل کتاب بودند. قرآن ادعا میکرد که در تورات و در انجیل نشانه های بعثت پیغمبر اکرم وجود دارد. قرآن ادعا میکند که جمع از اهل کتاب به خاطر همین نشانه ها و خبرهای تورات و انجیل به پیغمبر ایمان آوردند. اگر این ادعاها به اساس بودند، اگر این ادعاها پشتوانه نداشتند، قطعا علمای یهود و علمای مسیحی که در فضای جزیره العرب بودن سر و صدا میکردن، اشکال میکردن و این اشکالاتشون، این اعتراضاتشون در منابع تاریخی برای ما نقل میشد. بنابراین با قطع نظر از تورات و انجیل و با قطع نظر از منابع تاریخی، دقت در قرآن کریم با این نکته که اضافه شد مدعا را به راحتی برای ما و شما به اثبات میرساند. سومین نکته‌ای که میتوان یا سومین راهی که میتوان برای اثبات نبوت پیغمبر اکرم استفاده کرد عبارت است از معجزه. معجزه با همون تعریفی که در درس قبلی کردیم که عبارت است از کار خارق العاده و فوق طاقت بشر. میبینیم این کارها را پیغمبر اکرم انجام داده است و به صورت متواتر بعضی از معجزات اون بزرگوار نقل شده است.
به عنوان نمونه سخن گفتن سنگریزه در دستان مبارک اون حضرت که در بهار الانوار جلد 17 صفحه 373 به بعد این را میبینید. یا حرکت کردن درخت به سوی پیغمبر اکرم و سپس بازگشت به محل اولیه که بازم در دلائل النبوه جلد 6 صفحه 13 به بعد میتوان این بحث را دنبال کرد. امثال این معجزات از پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بسیار زیادن که در این میان بعضی پیشگویی های قطعی اون بزرگوار برترین نشانه ارتباطی اون حضرت با عالم غیب هست. من یک نمونه محضر شما عزیزان عرض بکنم. اونهایی که با تاریخ اسلام آشنا باشن میدانند که پیغمبر اکرم خطاب به جناب عمار یاسر فرموده است که تقتلک الفئة الباغیه، ای عمار شما را یک طایفه سرکش خواهد کشت. خب این حدیثی است که از زبان اون بزرگوار در مدینه نقل شده است. یا عمار تقتلک الفئة الباغیه، این حدیث را اگر بخواهید منابعش را ببینید، از جمله در کتاب شریف الغدیر جلد 3 صفحه 250. البته صدها منابع حدیثی و تاریخی این روایت را نقل کرده است، در حدی که مطابق نقل همون کتاب الغدیر سیوطی یکی از دانشمندان بزرگ اهل سنت ادعا دارد که این جمله پیغمبر اکرم در حد تواتر نقل شده است. بهترین قرینه بر این که این حدیث از پیغمبر اکرم هست این نکته هست که در جنگ صفین در کارزاری که میان امیر مؤمنان و معاویه ابن ابی سفیان واقع شد، نزدیک بود که لشکریان معاویه شکست بخورد. در یک از روزها وقت جناب عمار که در لشکر امام علی بود به شهادت میرسد، یک همهمه میان دو لشکر بلند شد. گفتن رسول خدا فرموده است که قاتل عمار فئه باغیه هست، طایفه سرکش هست. پس ما شامیان که عمار را کشته ایم طایفه سرکش هستیم، بنابراین ما بر باطلیم. شما در نظر بگیرید در هر دو لشکر جمع از صحابه وجود داشتن و جنگ هم عرصه جدی هست، شوخی بردار نیست. اگر در این حدیث کوچکترین ضعف مشاهده میشد، اگر امکان تکذیب این حدیث وجود داشت، فوراً معاویه و یارانش، معاویه و مشاورینش اعلام میکردند که این حدیث واقعیت ندارد، پیغمبر این حدیث را نفرموده است. در حالی که از طرف لشکریان معاویه هیچ کس این حدیث را منکر نشد. اونها فهمیدن که سند قطعی هست، این قول پیغمبر است، لذا شروع کردن به تعویل کردن. تعویلشون این بود: با توجه به این که علی عمار را در جنگ آورده است، پس علی عمار را کشته است. با توجه به نظر کارشناسان فن و با توجه به این قرینه، به نظرم قطعی بودن این حدیث هیچ جای شبهه ندارد. شما بینندگان عزیز هم تأیید میکنید که این حدیث مال پیغمبر اکرم هست. حالا بیاییم در بحث ما چه استفاده میتوان کرد. سالها قبل از فوت یک نفر، اون هم در شهر مدینه، پیغمبر اکرم شهادت میدهد و اعلام میکند که عمار با مرگ طبیعی نمیمیرد، عمار کشته میشود. قاتلین عمار هم اهل باطل هستند و این که عمار خودش بر حق خواهد بود. آیا انسان عادی، انسان متعارف، کسی که با عالم غیب در ارتباط نباشد، میتواند نسبت به مرگ کسی، اون هم برای 20-30 سال به بعد، خبری داشته باشد؟ قطعا جواب شما عزیزان منفی خواهد بود. بنابراین یکی از اعجاز علمی پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم همین نکته قطعی هست: خبر دادن از مرگ و نحوه مرگ جناب عمار یاسر. این یک نمونه است. صدها نمونه دیگر مثل این نمونه را میتوان آورد، ولی به نظر من بهترین دلیل
که هم سندش قطعی هست و هم دلالتش آشکار هست و براحتی میتواند اثبات کننده نبوت پیغمبر اکرم، اون هم از طریق اعجاز باشد. دومین معجزه پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم که بسیار مهم هم هست، قرآن کریم هست. این که قرآن کریم معجزه هست خودش بحث بسیار مفصل را میخواهد و شما عزیزان مستحضرید که این بحث گذرا هست، لذا 2 نکته را من مطرح میکنم. اولین نکته، قرآن کریم از همون روز اول تا به امروز دعوت به تحدی داده است و مخالفینش اعلام میکند که اگر منکر من هستید، فکر میکنید من ساخته شده بشر هستم، پس مثل من را خلق بکنید، بهتر از من را شما بیاورید. عرض کردم مرتاض میتواند بهتر از مرتاض قبل کار بکند، ساحر میتواند کار بهتر از ساحر قبل انجام بدهد. شما مخالفان که ادعا دارید قرآن ساخته شده پیغمبر هست، نوشته شده دست بشر هست، پس بیایید مثل قرآن را انجام بدهید. مخالفین اسلام برای از بین بردن اسلام در بعضی موارد از هیچ کوشش دریغ نکردن، پول خرج کردن، جنگ کردن، انسانها را کشتن، تبلیغ کردن، راههای مختلف را آزمایش کردن. آیا این راه ساده برایشون مقدور نبود؟ قطعا می توانستند جمع از دانشمندان را جمع بکنن، بنشینن و مثل قرآن را بیاورن. بنابراین این تحدی عام و دعوت عمومی برای همه زمانها نسبت به همه انسانها خودش بهترین شاهد هست که پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم کتاب را که ارائه داده است ساخته شده دست بشر نیست. دومین وجه اعجاز قرآن کریم امی بودن آورنده هست. کسی که در محضر معلمی ننشسته است، کسی که در محیط مکه زندگی کرده است، محیطی که از تمدن، از فرهنگ و از دانش در آن خبری نبود، کتاب را عرضه می کند که حاوی نابترین معارف در عرصه انسانشناسی، جهانشناسی، سعادت انسان، مبدأ هستی، آینده انسانها، نابترین نکات را آورده است. شما عزیزان اگر بحث‌های توحید اینها را دنبال کرده باشید، در عرصه توحید در خالقیت، در عرصه قضا و قدر و در عرصه نابترین معارف توحیدی که سخت‌ترین معارف بشری هست، می‌بینید قرآن کریم حرف برای گفتن دارد و عقل امروزی بشر را میتواند با این همه پیشرفت و با این همه تجربه اقناع بکند و قانع نماید. آیا با توجه به اینکه آورنده قرآن خودش امی هست، درس نخوانده است و با توجه به اینکه در 40 سال از زندگی خود اصلا شبه این حرفها را نداشته است و با توجه به اینکه بعد از 40 سالگی و بعثت کلماتی که از اون نقل شده است در جنگ، در شهر، روی منبر، در خطبه نماز جمعه و اماکن دیگر کاملا ممتاز از قرآن کریم هست، از نظر ورود و خروج، از نظر استخدام کلمات و از نظر نحوه تعبیر. امتیاز روشن قرآن کریم با سایر کلمات پیغمبر اکرم دارد. چطور امکان دارد با توجه به مجموعه این نکات قرآن ساخته شده دست بشر و دست پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم باشد؟ لذا هست که اگر شما عزیزان مجموعه این نکات را منصفانه بررسی کنید و خود را در این عالم ببرید، به راحتی مطمئن می شوید که قرآن کریم معجزه هست. فرد درس نخوانده نمیتواند همچو کتاب را تألیف بکند که در هر صفحه اش صدها نکته در عرصه انسان شناسی، معرفت شناسی، خداشناسی و صدها مسائل اخلاقی دیگر، اون هم در محیط مثل مکه به وجود آمده است.
بنابراین همون بحثی تجمع قرائنی که من مطرح کردم، اینها همگی به یک معنا میتواند مؤید همدیگر باشند. انسان میتواند هر سه راه را مورد مطالعه قرار بدهد و انسان میتواند تنها با همون راه اول که جمع آوری قرائن باشد به نبوت پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم یقین پیدا نماید. به نظرم اگر ذهن کسی خالی از شبهه باشد، پیشفرض نداشته باشد، اشکالات و شبهاتی در ذهنش وارد نشده باشد، با یک فطرت سالم اگر ابعاد زندگی پیغمبر اکرم را بشکافد، هیچ گونه شک و شبهه برای او در رسالت و حقیقت اون بزرگوار باقی نخواهد ماند. بنابراین این شما هستید و این مطالعه در این حوزه ها یا از هر سه را یا یکی از راه ها می توان نبوت اون بزرگوار را به اثبات رسان و حقانیت اون بزرگوار را برملا ساخت. امیدوارم که مجموعه این ابحاث در عرصه اثبات نبوت پیغمبر اکرم که اساس اعتقادات مسلمان ها را تشکیل می دهد و از مهمترین مسائل کلامی هست، مفید و ارزنده بوده باشد. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. غلا يسار واستخف يمين بكيال كرهك لا يكاد يبين تجفى وتعبد والضغائن تغتلي والدهر يقسو تارة ويلي